در بسیاری از کشورها، از کشورهای پیشرفته صنعتی گرفته تا کشورهای جدی در حال توسعه، بانک مرکزی یک نهاد مقدسه. این نهاد دارای ارزشه برای مردم و نگاه ها همه به طرف بانک مرکزی دوخته شده که این بانک مرکزی وظیفه اصلیش مبارزه با تورم برای حفظ قدرت خرید مردم و همینطور دفاع از ارزش پول ملی. در ایران بانک مرکزی جمهوری اسلامی به یک دستگاه مسخره آمیز بدل شده. در این زمینه من به شما و بینندگان توصیه میکنم کتابی رو که به تازگی از طرف آقای طهماسب مظاهری منتشر شده. آقای طهماسب مظاهری حدود یک سال در دوره آقای احمدی نژاد رئیس کل بانک مرکزی جمهوری اسلامی بود و مدتی هم وزیر اقتصاد جمهوری اسلامی بود. کتابی منتشر کرده در دو جلد در ایران به تازگی زیر عنوان لحظه ای از تاریخ یا لحظه ای در تاریخ. و چیزایی که من در این کتاب میخونم در مورد نقش بانک مرکزی و جایگاه نقش بانک مرکزی در ایران شگفت‌آور بهت‌آوره. مثلا در یک مورد شما میبینین که دولت جمهوری اسلامی و رئیس جمهوری آقای احمدی نژاد قصد داره که از بانک مرکزی به عنوان یک مرکز عظیم پولشویی استفاده کنه، چون به توصیه ایشون دو نفر میان به آقای مظاهری میگن ما 800 میلیارد دلار، تکرار میکنم اشتباه نمیکنم، اشتباه نمیشنوید، 800 میلیارد دلار میخوایم بیاریم تحویل بانک مرکزی بدیم و در ازای اون اسکناس ایرانی دریافت بکنیم. این یه مورد. مورد دیگه این که آقای احمدی نژاد دو نفر رو میفرسته پیش آقای مظاهری و به بانک مرکزی در واقع دستور میده به این دو نفر 270 میلیون دلار بدن. مظاهری میگه برای چی؟ برای که آقای احمدی نژاد میگه من به این دو نفر اطمینان دارم و ما باید پول در اختیار آدمای امین باکس بگذاریم تا تحریم ها رو دور بزنن. چنین بانک مرکزی. و یه مورد سوم هم سریع عرض کنم، این دولت هست که به بانک مرکزی دستور میده که نرخ بهره رو که 14 درصد بوده برسونه به 9 درصد. برای چی؟ برای مبارزه با تورم. یعنی در تمام دنیا عکس این کار رو میکنن، در ایران شما ببینید بانک مرکزی جمهوری اسلامی به این حد سقوط کرده